مواد لازم: روغن مایع 1 و 1/2 قاشق غذاخوری، شیر گرم 3 قاشق غذاخوری، شکر 2 قاشق غذاخوری، آرد معمولی گندم 4 قاشق غذاخوری، پودر کاکائو 1/2 قاشق چایخوری، بیکینگ پودر 1/4 قاشق چایخوری، رنگ ژله‌ای قرمز و ماگ 250 میلی لیتری. روغنمون رو به کاپ مد نظر اضافه میکنیم. دوستان سعی بکنید از کاپ پهن استفاده بکنید، مثل همین کاپ هایی که مال کافی شاپ هستن و سفید رنگ و پهن و کوتاه هستن. حتی الامکان سعی کنید از کاپ بلند استفاده نکنید. سایز کاپتون هم باید 250 میلی لیتر باشه. شیر گرم رو اضافه کنید، شکر رو اضافه کنید، مواد رو کاملا با هم مخلوط کنید تا شکر حل بشه. رنگ ژله‌ای رو اضافه کنید از رنگ قرمز و یا من از رنگ پینک یعنی صورتی خیلی عمیق یعنی خیلی پررنگ استفاده کردم. مخلوط کنید مواد رو. آرد رو اضافه کنید. پودر کاکائو رو اضافه کنید. بیکینگ پودر رو اضافه کنید. مواد رو کاملا با هم مخلوط کنید. شکلات چیپسی رو اضافه کنید و مخلوط کنید. دور کاپ رو مقداری تمیز بکنید. دوستان کاپتون رو به مایکروفر منتقل بکنید با قدرت 1200 وات برای مدت 45 ثانیه یا تا زمانی که طبق ستینگ مایکروفرتون کیک پخته بشه. کیکمون آماده هستش دوستان. بذارید مقداری خنک بشه و بعد روش رو تزیین میکنیم. برای ایده تزیینش دوستان یک کاغذ رو که به شکل قلب بریده شده وسطش قرار بدید و با پودر قند تزیین کنید. با دقت قالب رو بردارید و کاپ کیکمون آماده سرو هستش.